بیگ فرند بعدی واردیسم باید چطورید بکس گنگ یوتیوب. آقا به یه ویدیو خفن دیگه از چنل علی واردیس خوش اومدید. امروز اومدیم من بخورم تو گوش کن. یه ویدیو خیلی خفن با سبک متفاوت. قراره بریم اصلا قرعه کشی میکنیم. اسم 6 تا از خوردنی ها رو گذاشتم، قرعه میندازیم و طبق قرعه‌ای که برامون در میاد همونو میخوریم. من اصلا کلا میخوام صدای اون خوردنی رو بشنویم با هم و اصلا ببینیم چه صدایی داره این خوردنی ها. اگه بازم از این سبک ویدیو دوست داشتی، سبک ویدیو تازه هست و خودم اختراعش کردم، اگر دوست داشتی حتما داخل کامنت ها بهم بگو که دوباره پستش ازش پارت 2 شو بسازم، پارت 3 شو بسازم. بود دیگه نه دیگه نه من نه دیگه میخوام اسم تو فرام بدون هیچ معطلی بریم قرعه بندازیم ببینیم چی برامون در میاد. 1 2 3 لیتس گو. خب برای عکس گنگ آقا میکروفون رو گذاشتم اینجا که صدای خوردنی ها واضح به گوشتون بخوره. نمیدونم فود بلاگر و اینا رو دیدی، خیلی صدای خفنی و دلانگیزی داره. آقا من توی شیشه استوایی ریختم اینا رو، من اینا رو هم میزنم و یکیشو در میارم دیگه. چشم بسته حالا قاطی میکنیم، هر کدوم باشه همونا تست میکنی. امیدوارم الان صدا رو ضبط کرده باشه و نه دوباره جر میخورم از اول بعد فیلم بگیرم. بریم. خب یکیشا این فقط من موندم آخه نوشابه وسط اینجا به چه چیزی میخوره. خیار میخوری؟ بیارم جلو ببینید. خیار نگید از خودش میسازه دا. خب من اینا اینجا گذاشتم بدون هیچ صدا، ببینیم فقط صدای خیار رو بشنویم. واقعا چه حسی دارید؟ بعدی ببینیم بعدی چی در میاد. امیدوارم نوشابه در نیاد، آخرین بار در بیاد. خب اینم بعدی جدید چیه؟ نوشابه. من گفتم نوشابه در نیاد با مرده شورشه ببر. دیگه چیکار کنیم؟ بعد بریم نوشابه رو تست کنیم. یارمش چون نمیشه اینا خم کرد نشون داد، اما خب نوشابه است، نترس چیزی دیگه. بریم برای تستش. بعدی نبود ولی خب بعد خیال واقعا اصلا نمیچسبه نوشابه. بریم برای بعدی ببینیم تست بعدی چی میاد. آقا از این سبک ویدیو بازم دوست داشتید بگید، من پارت بقیهشو میسازم. این سبک جدیدی. 2 تا در اون. خب من اینو بچه ها خورما، بریم ببینیم خورما چه صدایی داره. صدای آنچنانی فکر نکنم داشته باشم. بعدش همون باحال بود. بریم بعدی. بعد خدا که یه چیز خوب بیاد. اصلا فکر نکنم صدای مثلا باحالی داشته باشه ولی خب تستش میکنیم. خیلی شیرین بود. خب 2 تا دیگه مونده، بذار ببینیم. خب این بچه ها این یا این؟ من میگم این.
این کره بادوم زمینی زمونی بچه کره بادوم زمینی خب واقعا خیلی سخت خوردنش بریم، ولی خب تست چسب بلبلو و آخریش گوجه. آقا تا یه ویدیو خفن دیگه از چنل علی واردیس گود بای. دوستتون دارم. چنل من سابسکرایب یه دونه عشق